دست به قانونشکنی و جنایتکاری زدن از جانب زنان و بانوان طی سال 2019 نسبت به همین دوره صلح‌های قبلی زیاد شده است. این نکته ضمن نشست مطبوعاتی از جانب سردار ریاست کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت خورشیدخان خواجه‌زاده بیان گردید. نامبرده علاوه کرد که حادثه به خودکشی و سوءقصد به آن زدن زنان و دختران از جمله نابالغان در ولایت در سال 2019 14 نفر زنان زیاد به قید گرفته شده است. همچنین 18 نفر نابالغان به قید گرفته شده است که نسبت به سال گذشته در یک سطح قرار دارد. در سال 2018 106 نفر زن، 18 نفر نابالغان بوده. در سال 2019 120 نفر زن و 18 نفر نابالغان به این عمل دست زدند. علاوه کرد نامبرده. بنا به اطلاع نامبرده بیکارشوی عقد نکاح باشد در ولایت 4274 عدد به قید گرفته شده، نسبت به همین دوره سال سپری گردیده 228 عدد زیاد می باشد. تحلیل های گذرانیده شده نشان دادند که عامل های اساسی ویرانشوی عائله ها این یکدیگر نافهمی، بیماری داشتن یکی از طرف ها، دخالت والدان یکی از طرف ها، تحمل ناپذیری، خیانت همسران، مهاجرت مهنتی، نکاح فلوزی، بی‌فرزندی، وضع پست اقتصادی عائله ها به حساب می رود. ذکر کرد سردار ریاست زنان و عائله. گفته شد که یکی از مسئله های مهم این فوت مادران هنگام تولد می باشد که در مرحله حساباتی 14 نفر را تشکیل می دهد. این شماره نسبت به سال گذشته 6 عدد کم شده باشد هم، لیکن تشویش آور عنوان گردید. مسئله دیگری که در نشست مطبوعاتی به آن توجه کرده شد به ویروس نارسایی مسئولیت آدم گرفتار شدن زنان و بانوان بود. گفته شد در دوره حساباتی 163 نفر زنان به سرایت ویروس نارسایی مسئولیت آدم به قید گرفته شدند که به همین دوره سال گذشته 15 حادثه زیاد می باشد. اساساً مبتلای ویروس نارسایی مسئولیت آدم سن و سال از 30 تا 49 ساله را در بر میگیرد. ذکر گردید در نشست مطبوعاتی. در قسمت دوم نشست مطبوعاتی نمایندگان وسایط اخبار عامه وابسته به جای کاری تامین گردیدن زنان و بانوان دیده و دانسته به جنایت دست دادن افشودگان سوالها داده پاسخهای مشخص گرفتند. همچنین در این روز سردار ریاست جوانان و ورزش ولایت سوخت به نمایندگان وسایط اخبار عامه حسابات داد که از فعالیت این نهاد مذکور در گزارش‌های من بعد معلومات خواهیم داد. گزارش سینا غفوری، نادر نسیم زاد برای برنامه اطلاعاتی پیام روز.